اشرف چهارچشم. این اسمو زیاد شنیدیم. حتی تو داستان و فیلمایی که درباره قلعه یا همون شهر نو نوشته و تهیه شده اسمش هست. اشرف یکی از سردسته یا خانم رئیسای معروف قلعه بود که دخترای زیادی زیر دستش کار میکردن. سرگذشتش رو با هم توی این ویدیو میبینیم. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. تیر ماه سال 58 بود و کشور هنوز در تب و تاب انقلاب که خبر اعدام اشرف چهارچشم به همراه 2 خانم رئیس مشهور دیگه یعنی ثریا ترکه و پریبالنده تیتر روزنامه ها شد. بعد از اینکه عده‌ای شهر نو که محل زندگی و کار روسپیان تهران بود و به آتیش کشیدن، دستگیر و زندانی شد. اشرف زندگی پرفراز و نشیبی رو پشت سر گذاشته بود. البته اسم واقعیش زهرا مافی بود ولی تو شهر نو معروف بود به اشرف چهارچشم. میگن که پوست صورتش تیره بود و لکه‌های سفیدی روی بینی، لب‌ها و پشت چشماش داشت. موهاش هم صاف بود و معمولاً رنگ شده. صورتش گوشتالو و ابروهاش پرپشت و چشمان نسبتاً درشتی داشت. اونم مثل خیلی از زنان قلعه از سر بدبختی وارد این راه شده بود و خیلی ها رو هم وارد این کار کرده بود. بچه تهران بود و تو محله خانی‌آباد زندگی میکردن. پدرش کار میکرد و اوضاع مالی مناسبی هم داشتن. 2 سالش بود که پدرش مادرش رو طلاق داد و خود اشرف گفته که پدرم چون به من علاقه زیادی داشت تا مدتی حاضر به ازدواج مجدد نمیشد. ولی خب اونم مثل هر مردی نتونست در برابر تنهایی مقاومت کنه و در نهایت زن گرفت. با اومدن نامادری محبت پدرش به اشرف کمتر شد. نامادریش رفتار خوبی باهاش نداشت. اون که تا قبل از ازدواج پدرش تو خونه دست به سیاه و سفید نمیزد و هر چی میخواست براش آماده بود، حالا وظیفه داشت که کل کارهای خونه رو انجام بده. اونم با 1000 تا فوش و تشر. اشرف به مرور کم تحمل، عصبی و افسرده شد. حدوداً 11 ساله بود که تو راه مدرسه مرد جوانی به اسم علی حسنلش سر راهش سبز میشد. براش خوراکی و شیرینی میخرید و ازش میخواست با هم برن گردش و سینما. حسنلش از گردن کلفتای میدون اعدام تهران بود. اشرف بچه کم سن و سالی بود و چون تو خونه هم از نظر عاطفی اوضاع مناسبی نداشت وابسته محبت‌های علی شد و یه روز علی با بهانه اینکه خانواده‌اش میخوان اشرفو ببینن اشرفو تو راه مدرسه سوار درشکه کرد و برد. اشرف تو پوست خودش نمی گنجید چون فکر میکرد داره میره خانواده علی رو ببینه، ولی علی بردش قلعه. از کنار شغل زنای قلعه خیلی ها روزگار میگذروندن و درآمد داشتن. مثلا کسانی که کارشون پیدا کردن خانمای جدید بود. با اینکه آوردن خانم تازه به شهر نو ممنوع بود ولی پا اندازا تو کل کشور میگشتن و زنای فراری و آسیب دیده رو جذب میکردن. بیشترم دنبال دختر بچه‌های 12 ساله بودن چون به قیمت بهتری تو شهر نو دست مشتری میدادن. اشرف هم یکی از همین دختر بچه‌ها بود. از درشکه که پیاده شدن بردش خونه پری خراسانی، یکی از سردسته های شهر نو. اشرف در مصاحبه با اسکندر دلدم مورخ و روزنامه نگار معاصر ادامه ماجرا رو اینطور تعریف کرده: به محض اینکه داخل خونه شدم زنایی رو دیدم که مشغول آرایش بودن. زنای قلعه اون موقع شلوار ساتن قرمز می‌پوشیدن. به علی گفتم این زنا تو خونه خواهر تو چی کار میکنن؟ گفت اینجا عروسی و این خانوما اومدن خونه رو سر و سامون بدن. منم قبول کردم و شب اونجا خوابیدم. تا 3 شب تو خونه پری کسی کاری به کارش نداشت، ولی شب 4م به زیر زمین بردنش و علی منتظرش بود. اونجا وقتی اشرف شروع به گریه زاری کرد، پری خراسانی یه انبر آتیشی و نزدیک صورتش برد که اگه بخواد داد و قال را بندازه صورتشو بسوزونه. اشرف هم از ترسش تسلیم شد. 1 سالی تو خونه پری تن فروشی میکرد بدون اینکه یه شایی از درآمدشو بهش بدن، تا اینکه عده‌ای از جوانای خانی‌آباد که به قلعه رفت آمد داشتن با کشمکشای زیاد اشرفو از دست پری خراسانی بیرون کشیدن و بردنش خونه یکی دیگه از سردسته‌های قلعه
به اسم نیمتاج. پدرش هم توی همین زمان از محل زندگی اشرف خبردار میشه و میره دادسرا از علی حسن لش به خاطر اینکه دخترشو برده توی این راه شکایت میکنه. دادسرا هم علی رو مجبور میکنه تا با اشرف ازدواج کنه. ولی علی فقط 10 روز با اشرف زندگی کرد و بعد طلاقش داد و دوباره بردش قلعه. بعد از اون اتفاق 5-6 سالی خونه نیمتاج بود و اونجا کار میکرد تا کم کم حالیش شد که تو چرایی قدم گذاشته و در مقابل خفتی که میکشه درآمدی نداره. به فکر افتاد که خونه خودشو باز کنه. با مایی 900 تومن خونه ای تو قلعه اجاره کرد که 16 تا اتاق داشت. معماری خونه ها تو شهر نو مناسب کسب و کارشون بود. هر خونه حیاتی داشت و حوضی در وسط با اتاقایی دور تا دورش که هر کدوم مخصوص یه زن بود. اشرف هم با 7 تا زن جوان کارشو شروع کرد. شهر نو پر از باجخور بود. کسانی که با چاقو و عربده میپریدن توی خونه و میخواستن پولای خانم رئیس یا همون سردسته رو بدزدن. اشرف هم یه باجخور داشت به اسم علی کلتقی. مردی خشن و بد اخلاق که قمارخونه و شیرکش خونه داشت و هر شب درآمد اشرف رو به زور ازش میگرفت. کتکش میزد و با چاقو بدنش رو زخمی میکرد. خود اشرف در مورد علی کلتقی و داستاناش گفته: من موهام بلند بود و روی زمین کشیده میشد، ولی یه بار که علی کلتقی میخواست موهامو با چاقو از بیخ ببره دستمو بردم جلو تا مانع کارش بشم. اونم موهامو دستمو یه جا برید و منو بردن بیمارستان. بدن من پر از جای بخیه است. بیشتر انگشتام حس ندارن چون رگای انگشتامو بریده. اون زمان وقتی کسی باجخور میشد به راحتی خانم رئیس رو رها نمی‌کرد. همه درآمد اونو میگرفت و میخورد و بازم طلبکار بود. اشرفم به ناچار خونه زندگیشو توی قلعه رها کرد و پا به فرار گذاشت و تو خونه یکی از آشناهاش بیرون قلعه مخفی شد. مدتی بعد برای رها شدن از دست علی کلتقی با مردی ازدواج کرد که اونم باجخور و بیکار بود، ولی بهش وعده وعید میداد که حمایتش میکنه. بعد از ازدواج فهمید توی چاه جدید افتاده. شوهرش رفیق دیگه ای داشت به اسم منیژه و دلیل ازدواجش با اشرف این بود که اونو راضی کنه تا خونه ای بیرون از قلعه بزنه و کسب و کاری را بندازه و این بار شوهرش جیبشو خالی کنه. البته اشرف راضی به راه انداختن خونه جدید نشد و بعد از 1.5 سال زندگی از اونم جدا شد و دوباره برگشت قلعه. این بار تو خیابون دوم قلعه خونه‌ای با 4 تا اتاق اجاره کرد و با چند تا دختر دوباره شروع به کار کرد. اشرف برای اینکه کسب و کارش رو رونق بده سعی می‌کرد دخترایی رو به خونش بیاره که ظاهر خوبی داشته باشن و بتونن مشتریای بیشتری رو پایبند خودشون کنن. برای این کار پول خوبی هم خرج می‌کرد. مدتی که گذشت شرایط جوی قلعه بهتر شد. توش یه پاسگاه و خانه بهداشت زدن. پاسگاه قلعه کم و بیش شرایط امنیتی قلعه رو بهبود داده بود. اشرف هم خونش رو بزرگتر کرد و دخترای بیشتری هم به کار گرفت و شده بود یکی از خانم رئیسای معروف شهر نو و کسب و کارش حسابی سکه شده بود. اون چند باری هم زندان رفته بود. شهر نو شهر جنجال بود و همیشه توش دعوا مرافع و چاقو کشی برا بود. اشرف رو هم به خاطر همین جریانا چند وقت یه بار میگرفتن و میبردن و زندانیش میکردن. ولی چون دیگه اشرف قدیم نبود و واسه خودش کسی شده بود و حسابی هم ثروت داشت یه شب بیشتر تو بازداشت نمیموند. تا آخرین باری که تو روزای پرآشوب انقلاب عده‌ای شهر نو رو آتیش زدن. خونه اشرف هم یکی از خونه‌هایی بود که توی این آتش سوزی سوخت و اشرف چهارچشم هم به همراه ثریا ترکه و پری بلنده که از خانم رئیسای معروف قلعه بودن دستگیر شد. موقع دستگیری اشرف 38 ساله بود و 27 سال از عمرش رو تو قلعه گذرانده بود. شب زنده‌داری‌ها شیارای عمیقی زیر چشمانش انداخته بود و خیلی پیرتر از سن واقعیش به نظر می اومد. تو شناسنامه اشرف اسم یه بچه هم بود. یه دختر که پیش عمش بود و اون ازش نگهداری میکرد. عمش فکر میکرد که اون دختر خود اشرفه، ولی اشرف گفته که خیلی دلم میخواست بچه داشتم، ولی نه بچه نامشروع، بچه پدردار. یه روز یکی از شاگردام حامله شده بود و بچه نامشروعی داشت و میخواست بذارتش سر راه. من مانع شدم و نذاشتم. به اسم خودم براش شناسنامه گرفتم و گذاشتمش پیش عمم. خیلی مراقبش و از من به خاطر نگهداری این دختر پولی نمیگیره، چون معتقد پول من حرومه.
خانم رئیسای معروف شهر نو خیلی زود تو دادگاه انقلاب محاکمه شدن و به جرم ترویج فحشا، دایر کردن عشرتکده‌های مختلف و اغفال دختران و زنان و فروش اونا به محله‌های بدنام به حکم صادق خلخالی به اعدام محکوم شدن. هیچ اطلاعاتی در مورد محاکمه و دفاع این زنان از خودشون توی دادگاه در دسترس نیست. خبر اعدام اشرف چهارچشم خیلی سریع تیتر روزنامه ها شد. بعضیا میگن تیربارون شدن که روزنامه اطلاعات هم همینو نوشته. ولی عده‌ای گفتن با طناب دار خفشون کردن. اونم جلوی کاباره شکوفنو تو نزدیکی قلعه. هرچی که بوده، زهرا مافی ملقب به اشرف چهارچشم همون روز اعدام یعنی 21 تیر ماه سال 58 توی بهشت زهرا به خاک سپرده میشه. یه سال بعد از مرگ اشرف شهر نو هم تعطیل شد و زنانی که از سر بدبختی وارد این راه شده بودن آواره کوچه و خیابون شدن. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.